یا مخلوقی که الان ما داریم میبینیم همیشه بوده، یا این که باید بگیم که یک چیزی که همیشه بوده این رو خلق کرده. پس اجمالا ما معتقد به یک چیزی که همیشه بوده خواهی نخواهی هست. اون وقت میام تو مخلوق، میبینیم این مخلوق خدمتتون عرض شود که در تحوله. از چیزی که در تحول شد این نمیتونه ثابت باشه. مثلا فرض کنید شما 10 تا اینجا بشکه پلو هم گذاشتید و همه هم به هم دیگه راه دادید. اصلا معتقدید که همیشه این بشکه‌ها پر آب همیشه بوده. خب همیشه ثابته دیگه. همیشه بوده، همیشه هم باید بمونه. اما اگه دیدیم نه، از اون بشکه داره آب میاد تو این بشکه، از این بشکه داره میره تو اون، یکیش کم آب داره، یکیش زیاد آب داره، یکیش نصف آب داره، یکیش پره. اگه اینو دیدیم میدونیم که این همیشه اینجوری نبوده. یکی تازه آب کرده پرش کرده، یکی رو مثلا آب نکرده. بالاخره این تحویل و تحولی که الان در عالم هست، مثلا حرارت خورشید میاد به کره زمین مثلا خدمت شما حرارت میده به ماه، همینجور دارن جابجایی داره میشه. این جابجایی علامت اینه که حادثه. العالم متغیر و کل متغیر حادث. مثلا کل متغیر حادث، العالم حادث. اینو خیلی این توی قرآن فرمانده هم هست. پس این ما الان اون چی که میبینیم اینه که در تحول قول معروف اصل دومی ترمینیک و همین تحول علامت اینه که حادثه. یک کسی کم و زیادش کرده، یک کسی تازه بعضی جاش تازه به وجود آورده، بعضی جاش مثلا از قدیم بوده، بیشتر جلوتر بوده. این میفهمیم. الان مثلا بعضی از کرات، این کراتی که به عنوان ستاره ما میبینیم، اینا یه عدهشون حیات از روش برداشته شده، یه عده تازه حیات روش به وجود آمده، یک عدهشون مثلا فرض کنید که شاید برای هیچ وقت هم حیات به وجود نیاد روشون. این مثل همون بشکه‌ها می‌بینیم که همش در جابجایی شدنه. این خود جابجایی شدن علامت اینه که حادثه. فقط معنای العالم متغیر اینه. خدمتتون عرض شد که یکی دیگه هم این که میگن ثابته و باید اینطور باشه، از عالم کم میشه، از کل هستی ولو خیلی کم میشه، معدوم میشه. هر چیزی هم که معدوم شد دلیل بر این است که حادثه. مثلا فرض کنید که یک سطل آب ما میبینیم ازش داره کم میشه، از میفهمیم یه روزی هم پرش کرده. اگر یه همیشه میخواست باشه باید همیشه هم آبش تمام شده میشه.